بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت تک و تک شما بینندگان عزیز. خوش آمدین به یکی از دروس دیگر CCNA 200 در این ویدیو ما شما داینامیک راوتینگ پروتکلز و انواع او را مورد بحث قرار میدیم. پس امید است تا آخر این ویدیو با ما باشین. خب در کل تمام راوتینگ پروتکلز های ما شما را به دو دسته تقسیم بندی میکنن که یک عبارت از IGP هست و دیگه EGP هست. IGP به معنای انتریور گیتوی پروتکلز هست و EGP به معنای اکستریور گیتوی پروتکلز هست. ما شما از یک IGP میتونیم در داخل یک اتونوموس سیستم استفاده بکنیم و ما از EGP میتونیم بین دو اتونوموس سیستم استفاده بکنیم. بیاین به خاطر که این موضوعات را شما خوبتر بفهمین در قالب یک توپولوژی ما شما این موضوعات را شرح میدیم. خب همیشه ما شما در یک کمپانی تعدادی از راوترهایی را می داشته باشیم که تحت مدیریت اون هم کمپانی قرار می داشته باشه. مثلا فرض بکنید ما یک کمپانی داشته باشیم به نام کمپانی A. در داخل این کمپانی ما شما یک تعداد راوترها را می داشته باشیم. مثلا فرض میکنیم راوتر R1 باشه، راوتر R2 باشه، راوتر R3 باشه و راوتر مثلا R4 باشه. این راوترهای ما شما در داخل این کمپانی بین یکی دیگه‌شان ارتباط می داشته باشن یا کانکشن های متفاوت بین راوترهای ما شما ممکن موجود باشه. پس مجموعه راوترهایی را که تحت مدیریت واحد قرار می داشته باشه او را ما شما به نام اتونوموس سیستم یاد میکنیم. اتونوموس سیستم در حقیقت یک سینگل ادمنستریشن دومین هست یا یک راوتینگ دومین هست. بجای اتونوموس سیستم خیلی اوقات ما از کلمه راوتینگ دومین استفاده میکنیم. در حقیقت مجموعه راوترهایی هست که تحت مدیریت یک واحد قرار داشته باشه، تحت مدیریت یک کمپانی قرار داشته باشه. پس ما شما هر وقتی که یک اتونوموس سیستم داشتیم این راوترهای ما شما مثلا راوتر R1 همراه چقدر نتورک هایی که واصل هست باید این معلومات را به راوتر R2 راوتر R3 و R4 ارسال بکنه. در اینجا ما شما یک راوتینگ پروتکل نیاز می داشته باشیم. اما راوتینگ پروتکلی که ما در داخل یک اتونوموس سیستم استفاده میکنیم او راوتینگ پروتکل را به نام IGP یاد میکنن. Interior Gateway Protocols. IGP Interior Gateway Protocols یعنی پروتکلی که ما در داخل یک کمپانی استفاده میکنیم، در داخل یک اتونوموس سیستم استفاده میکنیم within an autonomous system. به این شکل یک پروتکل را ما شما IGP میگیم. مثلا یک وقت ضرورت میشه که نتورک کمپانی A را ما شما با نتورک کمپانی B وصل بکنیم. مثلا در اینترنت میلیون ها نتورک از کمپانی های متفاوت، از شرکت ها، از ارگانایزیشن های متفاوت به یکی دیگه وصل شده. پس هر وقتی که ضرورت شود که ما کمپانی A را نتورکش با کمپانی B وصل بکنیم میگیم کمپانی B هم به خودش یک اتونوموس سیستم داره، یعنی مجموعه راوترهای را داره که تحت مدیریت کمپانی B قرار می داشته باشه. مثلا دیگه ما شما راوتر R5 R6 R7 R8 و مثلا R9 را در نظر میگیریم. این راوترهایی هست که تحت مدیریت کمپانی بی قرار داره. اینا با یکی دیگه خود مثلا کانکتیویتی های متفاوت می داشته باشه. پس ما میگیم که کمپانی بی هم با یک IGP پروتکل نیاز داره، یعنی یک پروتکل نیاز داره که در داخل شبکه خودش از روی استفاده بکنه. و کمپانی A هم گفتیم یک IGP نیاز می داشته باشه. هر وقتی که ضرورت باشه ما کمپانی A را با B یا اتونوموس سیستم A را با اتونوموس سیستم B وصل بکنیم، دیگه ما شما باز ضرورت به یک پروتکل دیگه می داشته باشیم، پروتکلی که بین دو اتونوموس سیستم ران شود. به این شکل پروتکل باز ما شما میگیم که EGP یا Exterior Gateway Protocol. Exterior Gateway Protocol باز به ما شما اجازه میده که ما دو اتونوموس سیستم متفاوت را بین یکی دیگر وصل بکنیم. پس ما شما خلاصه میسازیم که اتونوموس سیستم مجموعه از راوترهایی هست که توسط یک کمپانی مدیریت میشه و ما به خاطر که بین این راوترها یک راوتینگ پروتکل استفاده بکنیم تا اون راوتینگ پروتکل ما شما معلومات در مورد نتورک هایی را که داره به راوترهای دیگه ارسال بکنه. به این رقم راوتینگ پروتکل ما شما IGP میگیم. و هر وقتی که ما نتورک دو اتونوموس سیستم یا دو کمپانی متفاوت را میخوایم به یکی دیگه وصل بکنیم، ما از یک پروتکل استفاده میکنیم به نام EGP یا Exterior Gateway Protocol. خب پروتکل های زیادی هستن که اونا IGP هست و ما شما EGP پروتکل ها را هم می داشته باشیم. مثلا در IGP ما شما پروتکل رپ را داریم. رپ هم به خاطر IP ورژن 4 هست و هم به خاطر IP ورژن 6. به خاطر IP ورژن 4 رپ دو ورژن داره، رپ ورژن 1 هست و رپ ورژن 2 هست. و ما شما رپ را به خاطر IPv6 هم داریم که را به نام رپ NG یاد میکنن یا رپ next generation. با این ترتیب IGP پروتکل دیگری را که ما شما در شبکه می داشته باشیم او عبارت از EIGRP هست.
GRP که توسط شرکت سیسکو دیولپ شده. پروتکل دیگه را ما شما داریم به نام OSPF. پروتکل دیگه را ما شما داریم به نام IS. خب پس رپ ورژن 1، رپ ورژن 2، رپ انجی یا GRP، OSPF و IS تمام اینا پروتکل هایی هست که ما در داخل یک اتونوموس سیستم از اونها استفاده میکنیم. ولی پروتکل EGP که ما گفتیم بین دو اتونوموس سیستم استفاده میکنیم، این پروتکل مشهورترینش BGP هست یا بوردر گیتوی پروتکل. بوردر گیتوی پروتکل در حقیقت ما شما اجازه میده که ما بین دو اتونوموس سیستم ارتباط برقرار کنیم. ما میتونیم که BGP را به دو شکل استفاده بکنیم، IBGP و EBGP. IBGP را ما شما در داخل یک اتونوموس سیستم استفاده کرده میتونیم، انتریر بوردر گیتوی پروتکل، و EBGP را ما شما بین دو اتونوموس سیستم استفاده کرده میتونیم. IBGP عین مثل یک IGP دیگه هست، ما شما در داخل یک اتونوموس سیستم از اون استفاده میکنیم و EBGP بین دو اتونوموس سیستم استفاده میشه. و چیز دیگه ما شما داریم به نام BGP-MP. گرچه BGP یک تاپیک هست که شما در CCNP را میخوانید، ولی فعلا ما قرار یاد کردیم که BGP، BGP-MP، IBGP و EBGP تماما از نوع EBGP هستند. مشهورترین پروتکل داینامیک راوتینگ پروتکلی که در اینترنت امروز استفاده میشه همین EBGP هست که در حقیقت به ما شما اجازه میده در اینترنت که ما نتورک های متفاوت را از کمپانی های متفاوت با یکی دیگر وصل بسازیم. پس در کل ما شما همین دو نوع راوتینگ پروتکل را ما شما می داشته باشیم. دسته‌بندی دیگه از راوتینگ پروتکل ها را که ما شما می داشته باشیم از لحاظ کاراکتریستیکس یا خصوصیات آنها می باشد. از لحاظ کاراکتریستیکس یا خصوصیات IBGP پروتکل ها را یا انتریر گیتوی پروتکل ها را ما شما به سه دسته تقسیم بندی می کنیم که یکی عبارت از دیستنس وکتور هست، نوع دومش عبارت از لینک استیت هست و نوع سوم ادوانسد دیستنس وکتور هست. در بعضی از کتاب‌ها اینا را مستقیم به دو دسته تقسیم بندی کرده، دیستنس وکتور و لینک استیت. و ادوانسد دیستنس وکتور هم میگه که یک نوع دیستنس وکتور هست با بعضی از خصوصیات ادوانسد که از لینک استیت گرفته اونها را. خب ما شما میایم اینا را هر کدومش دانه دانه مورد بحث قرار میدیم که دیستنس وکتور چی هست، لینک استیت چی هست، ادوانسد دیستنس وکتور یا هایبرید چی هست. در دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل های ما شما دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل ها از الگوریتم های به نام بیلمنفورد اند فورد فاکرسن استفاده میکنن. این الگوریتم های ما شما به اساس دیستنس یا هاپ کاونت کار میکنه. بیاین به خاطر که شما این مفهوم را خوبتر بفهمین یا بفهمین که الگوریتم اینا چطور کار میکنه یک توپولوژی را در نظر بگیریم. مثلا فرض بکنیم ما شما در این قسمت یک راوتر داشته باشیم، راوتر R1. راوتر R1 ما شما به یک راوتر دیگه وصل باشه به نام راوتر R2. R2 هم به یک راوتر دیگه وصل باشه به نام راوتر R4. R4 هم همراه یک راوتر دیگه مثلا این R3 در نظر میگیریم. R3 هم همراه یک راوتر دیگه وصل باشه به نام راوتر R4. در R4 ما شما در این قسمت یک نتورک را داشته باشیم. این نتورک ما شما باشه 10/0/24. با این ترتیب راوتر R4 ما شما همراه یک راوتر دیگه وصل باشه به نام راوتر R5 و همچنان راوتر R5 ما شما همراه یک راوتر دیگه وصل باشه به نام R6. R1 هم مستقیم همراه R6 وصل باشه و R6 هم مستقیم همراه R4 وصل باشه. پس در این توپولوژی مثلا راوتر R1 میخواد کوتاه‌ترین راه را به جانب نتورک 10/0 دریافت بکنه. اگر دیستنس وکتور پروتکل ها رو شما استفاده بکنیم چه قسم کار میکنن؟ اول مثلا راوتر R4 باید معلومات همین نتورک را به راوترهایی که مستقیما همراهش وصل هست این معلومات را ارسال بکنه. در این قسمت راوتر R4 ما شما به راوتر R1 میگه که ما به خاطر که به این نتورک برسم هاپ کاونت من. خب دقت بکنید ما گفتیم دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل های ما شما به اساس هاپ کاونت کار میکنن. هاپ فاصله از یک راوتر تا به راوتر بعدی است. هر نتورکی که همراه ما مستقیما وصل باشه مثلا مثل که همراه راوتر R4 نتورک 10/0 مستقیما وصل هست هاپ کاونت از این مساوی با 0 میشه. پس ما شما میگیم که راوتر R4 با راوتر R3 میگه که به خاطر که ما به نتورک 10/0 برسم هاپ کاونت ما 0 هست، یعنی من مستقیما همراهش وصل هستم. این معلومات را برش میده که ما مستقیما همراهش وصل هستم یعنی 0. راوتر R3 میگه به خاطر که ما همراه اون نتورک وصل شوم هاپ کاونت ما به اندازه 1 هست، پس یعنی ما از او به اندازه 1 راوتر فاصله دارم که راوتر R4 هست.
راوتر R3 معلومات را که به دست آورده به راوتر بعدی پاس میده، به راوتر R2. به راوتر R2 میگه که به خاطر که ما به نتورک 10.10.0 برسم، تعداد هاب کانت های ما 1 هست، یعنی ما به اندازه یک راوتر از اون نتورک فاصله می داشته باشم. راوتر R2 میگه که پس ما اگر از طریق راوتر R3 به اون نتورک برسم به اندازه 2، به خاطر چی؟ یک تا راوتر R3 یک هاب کانت ما شما تا راوتر R4. با این ترتیب راوتر R2 هم این معلومات را به راوتر R1 میده، میگه ما به خاطر که به نتورک 10.10.0 برسم به اندازه 2 هاب کانت فاصله دارم. راوتر R3 را محاسبه میکنه که پس ما به اندازه 3 هاب کانت از او فاصله می داشته باشیم. با این ترتیب راوتر R4 ما شما این معلومات را به راوتر R5 و راوتر R6 هم ارسال میکنه. به راوتر R5 میگه که ما همراهش مستقیما واصل هستیم، یعنی ما با او هیچ هاب کانت فاصله ندارم. R5 به میگه که پس ما چون از طریق تو رسیدگی کردم میتونم به اندازه 1. R5 و R6 میگه که ما با نتورک 10.10.10.0 به اندازه 1 فاصله دارم. پس R6 میگه اگر من از طریق راوتر R5 برم هاب کانت ما به اندازه 2 میشه. همچنان معلومات از طریق R4 به راوتر R6 مستقیما هم ارسال میشه که میگه ما به خاطر که به نتورک 10.10.0 برسم تعداد هاب کانت های ما 0 هست. پس راوتر R6 میگه که اگر از طریق راوتر R4 ما به اون نتورک وصل شم تعداد هاب کانت ها 1 میشه. در اینجاست که شما خوب دقت بکنید. راوتر R6 معلومات نتورک 10.10.0 را از دو راه به دست آورده. کدامشان اینا رو قبول میکنه؟ میگه هر راهی که کوچکترین هاب کانت را ما داشت. اگر میگه ما از طریق راوتر R5 برم هاب کانت ما به اندازه 2 هست و اگر از طریق راوتر R4 برم هاب کانت ما 1 هست. پس 1 را ترجیح میده نسبت به 2 چون 1 کوچکتر است از 2. پس ما شما میگیم که دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل ها با اساس هاب کانت یا دیستنس کار میکنه. در این وقت R6 معلوماتی را که با راوتر R1 روان میکنه فقط بیس پد را روان میکنه. در دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل ها ادورتایزمنت ما شما یا امو معلوماتی را که یک راوتر به راوتر دیگر روان میکنه فقط بیس پد ها می باشد. هدف از بیس پد چی هست؟ راوتر R6 دو راه داشت. هم راهی بود که از طریق راوتر R4 هم راهی بود که از طریق R5. به راوتر R1 نمیگه که ما دو راه دارم، میگه که ما به خاطر که به نتورک 10.10.0 برسم هاب کانت ما به اندازه 1 هست. پس وقتی این معلومات را برش روان کرد R1 میگه اگر من از طریق راوتر R6 برم به تعداد 2 فاصله دارم، چرا یک هاب تا قسمت R6 و یک هم تا R4. پس راوتر R1 میشینه همراه خود تصمیم میگیره که ما اگر به نتورک 10.10.0 میخوایم برم، اگر از طریق راوتر R2 برم تعداد هاب کانت های ما به اندازه 3 هست و اگر ما به نتورک 10.10.0 میخوایم از طریق راوتر R6 برم تعداد هاب کانت های ما 2 هست. پس از طریق راوتر R6 را ترجیح میده. این را در راوتینگ تیبل خود درج میکنه که ما اگر میخوایم به نتورک 10.10.0/24 بریم از طریق راوتر R6 میریم که متریک ما شما متریک در حقیقت همون کاست یا هزینه هست که تا اون نتورک ما شما می داشته باشیم یا فاصله هست که ما تا اون نتورک می داشته باشیم. پس دیگه ما میگیم که متریک ما 2 هست. بهترین راه را ما شما در راوتینگ تیبل درج میکنیم. همیشه در راوتینگ تیبل تمام راه ها نمی باشه بلکه بهترین راه در داخل راوتینگ تیبل ما شما می باشه. پس ما شما میگیم که دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل های ما شما فقط یک راوتر بهترین راه ها را به همسایه خود معلوماتش میده و همچنان ما راهی را انتخاب میکنیم که کوچکترین دیستنس یا فاصله را داشته باشه. در وقت انتخاب راه ما فقط هاب کانت ها را در نظر میگیریم. بعدا ما شما میخوانیم که لینک استیت راوتینگ پروتکل های ما شما این راوتینگ پروتکل ها که هست سرعت، بندویت، دیلی، MTU و اینا را در نظر میگیره با جایی که مثلا تعداد راه ها را مثلا دیگه اگه شما در نظر بگیرین راوتر R1 ما شما به خاطر که به اون نتورک برسه اگر از این راه ها استفاده میکنه چون این لینک های ما شما گیگ هست به شکل زیگزاگ که رسم میکنیم 1 نانومتر اینا ایترنت هست. لینک های ایترنت رو شما همیشه از لینک های 1 کرده سرعت بالاتر را می داشته باشه. ممکن اینجا سرعت این لینک ما شما 2 Mbps باشه اما سرعت لینک های ما شما 1 Gbps باشه. انتقال دیتا ما از طریق راوتر R2 خیلی سریع صورت میگیره نسبت به راوتر R6. ولی دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل ها چون با اساس هاب کانت کار میکنه این نالج نمی داشته باشه که کوتاه ترین راه امون راهی هست که سرعت بالا داشته باشه. خب
مشکل دیگه که در دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل ها هست این است که اینا اپدیت خود فول اپدیت و پیریودیک اپدیت روان میکنه. اپدیت یا ادورتایزمنت هم معلوماتی است که یک راوتر به راوتر دیگه روان میکنه. راوتر R4 یک بار این معلومات را داد که نتورک 10 مستقیما همراه ما وصل است. و راوتر R3 همین معلومات روان کرد، به R6 هم و R5 هم. اما این معلومات را بار روان میکنه. مثلا اگر ما شما رپ را استفاده بکنیم، این هر 30 ثانیه بعد همین معلومات را روان میکنن که ما به این نتورک مستقیما وصل هستم، ما به این نتورک مستقیما وصل هستم. اگر 10 نتورک دیگه هم همراهی وصل باشه و تمام معلومات را روان میکنه. پس به خاطر ما شما میگیم که دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل های ما شما فول اپدیت داره و پیریودیک. فول به این معنی که تمام معلومات را روان میکنه و هر چند ثانیه بعد این معلومات را روان میکنه. پس این مشکل دیگه دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل های ما شما میباشه. چرا وقتی اینا این کار را انجام میدن دیگه بندویت ما شما را ضایع میسازه. راوترهای ما شما مجبور او اپدیت هایی که به دست میاره پروسس بکنه و در نتیجه الگوریتم ها رن شود تا کوتاه‌ترین را دوباره محاسبه بکنه. به او خاطر از این لحاظ این خوبی نمی داشته باشه. اما یک خوبی در دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل ها هست. او چی هست؟ هر راوتر کوتاه‌ترین را محاسبه میکنه و بیس پات را فقط به همسایه خود میگه. پس یک راوتر ما شما در دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل ها تمام نتورک را نمیشناسه یا تمام راههایی که در نتورک هست او پیش از راوتر ما شما نمی باشه، فقط بیس پات ها پیش از هست. پس یک راوتر ما شما وقتی کمتر را میگیره که بیس پات را دریافت بکنه. چرا؟ هر راوتر که اپدیت به دست میاره بیس پات را دریافت میکنه و بیس پات را به همسایه خود ادورتایز میکنه. خب در دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل ها ما شما پروتکل های رپ ورژن 1 و رپ ورژن 2 را می داشته باشیم. بعضی از فرق های کوچک در رپ ورژن 1 و 2 هست که مختصرا من این قسمت مورد اشاره قرار میدم. خب رپ مخفف راوتینگ انفارمیشن پروتکل هست. در رپ ورژن 1 دو مشکل عمده وجود داشت. اولین مشکلش این بود که اپدیت های خود را برادکاست میکرد. مثلا فرض بکنین راوتر R3 ما شما همراه یک سویچ دیگه واصل باشه و این سویچ هم یک راوتر دیگه باشه، مثلا راوتر R7 باشه. راوتر R3 میخواد یک آپدیت را تنها به راوتر R7 بده. در رپ ورژن 1 ایره به سویچ میده و چون این برادکاست میکنه، مثلا اگر در این قسمت یک هکر باشه، هکر هم این معلومات را به دست میاره. پس رپ ورژن 1 آپدیت های خود را برادکاست میکنه، از لحاظ سکیوریتی خوب نیست. اما در رپ ورژن 2 مشکل حل شد توسط قابلیت مالتیکاست. یعنی دیگر رپ ورژن 2 ما شما آپدیت های خود را برادکاست نمیکرد، بلکه آپدیت های خود را به یک آدرس مشخص مالتیکاست میکرد که در نتیجه فقط او دیوایس های میتونست که آپدیت را به دست بیاره که راوتینگ پروتکل رپ ورژن 2 را رن داشته باشه. مشکل دومی که در رپ ورژن 1 بود او عبارت از کلاسفول بودنش بود. کلاسفول راوتینگ پروتکل ها فقط رپ ورژن 1 هست و این پروتکل تنها دیفالت سابنت ماسک ها را سپورت کرده میتونست. مثلا اگر در یک نتورک توپولوژی ما شما سابنتینگ را انجام میدادیم، وقتی که رپ ورژن 1 آپدیت را با دیوایس جان مقابل روان میکرد، سابنت ماسکش همراهش روان نمیکرد. پس کلاسفول راوتینگ پروتکل همون پروتکلی هست که وقتی آپدیت روان میکنه سابنت ماسک روان نمیکنه. مثلا اگر ما رپ ورژن 1 را در راوتر R4 استفاده بکنیم، بین راوتر R4 و راوتر R3 دیگه وقتی R4 با R3 معلومات روان میکنه سابنت ماسک را روان نمیکنه. باز R3 همون دیفالت سابنت ماسک، مثلا به خاطر نتورک 10.10.0 R3 /8 در نظر میگیره با جای اینکه /24 در نظر میگیره. اما در رپ ورژن 2 مشکل هم حل شد. رپ ورژن 2 کلاسلیس هست، یعنی وقتی که آپدیت های خود را یک راوتر و راوتر دیگر روان میکنه، بر علاوه خود نتورک آیدی سابنت ماسک هم همراهش روان میکنه که رو به نام پرفکس یاد میکنه. پس این دو پروتکلی بود که از نوع دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل ها ما شما داشتیم. خب نوع دوم راوتینگ پروتکل هایی که ما شما داشته باشیم به نام لینک استیت راوتینگ پروتکل زیاد میشه. قسمی که از نام این پیداست لینک استیت یعنی حالت یک لینک. وقتی یک راوتر ما شما بر راوتر دیگه معلومات در مورد نتورک ها روان میکنه، چقدر معلوماتی که می داشته باشه تمامش روان میکنه. برعکس دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل ها که در او فقط یک راوتر بهترین راه را معلوماتش به نیبر یا همسایه خود روان میکنه. در این قسمت مثلا اگر راوتر R4 معلومات نتورک 10.10.0 را میخواد بر راوتر R3 روان بکنه، در این قسمت راوتر R3 را به دست میاره، با این ترتیب معلومات بر راوتر R5 روان میکنه و این معلومات را بر راوتر R6 هم روان میکنه. راوتر R5 همین معلومات را به R6 روان میکنه. راوتر R6 ما شما پیشتر دیدیم که فقط بیس پات را بر راوتر R1 معلومات میکرد، معلومات روان میکرد. اما حال معلومات هر لینک را
ما هر لینک را که در این قسمت داشته باشیم معلومات تمام این لینک ها به راوتر R1 میرسه و در نتیجه راوتر R1 دیگه در راوتینگ تیبل خود بهترین را انتخاب میکنه خودش، نه که مثلا بهترین را R6 برش محاسبه کرده باشه. R1 یک دید کلی از این توپولوژی را می داشته باشه. این توپولوژی را که ما شما در این قسمت می داشته باشیم، این توپولوژی را خود R1 این ایمیجینیشن پیش خود یا این تصویر نتورک را پیش خود می داشته باشه. در نتیجه R1 خودش بهترین را محاسبه میکنه و در دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل ها به اساس هاپ کاونت کار میکنه. اما این الگوریتم را که اینا استفاده میکنن به نام دایکسترا شورتست پات فرست یاد میشه. دیگه ما شما برای هر لینک یک کاست می داشته باشیم که ما شما وزیر در OSPF در درس های بعدی میخوانیم و در کاست ما شما باندویت و دیلی و اینا رو میتونید در نظر بگیریم. مثلا بای دیفالت تنها OSPF ما شما باندویت را در نظر میگیره. خب پس دیگه ما شما بجای از اینکه ما شما به اساس هاپ کاونت تصمیم میگیریم، ما شما به اساس باندویت تصمیم میگیریم. ما لینک را انتخاب میکنیم که باندویت بالا داشته باشه یا مسیر را انتخاب میکنیم که باندویت بالا داشته باشه. مثلا R1 اگر کاست ها را حساب بکنیم، فرض بکنیم که کاست از این لینک ما شما 1 باشه، از این مثلا 2 باشه، از این هم 1 باشه، کاست از این 10 باشه، از اینا هم 10 باشه، از این هم 10 باشه و از این لینک ما شما هم 1 باشه. راوتر R1 میگه اگر من از طریق راوتر R2 برم کاست ها را کلش جمع میکنه 1 و 2 3 و 1 4 میگه به خاطر که با اون نتورک ما برسیم مثلا کاست لینک ما شما 1 باشه 1 و 2 3 و 1 4 4 1 5 میگه اگر از راه راوتر R2 برم کاستی که من تا نتورک 10 0 را می داشته باشیم اون 5 هست، اما اگر از طریق راوتر R6 بریم 1 و 10 11 11 1 12 میشه، مثلا 1 و 10 11 21 22 میشه، مثلا اگر از طریق R6 R5 و R4 برم. پس بهترین راه یا کوتاه‌ترین راه همون راهی است که کمترین کاست را داشته باشه و کاست ما شما هم از روی باندویت تعیین میشه. پس لینک استریت راوتینگ پروتکل هایی هست که هر راوتر تمام معلوماتی را که می داشته باشه بر راوتر دیگر اون میکنه و در نتیجه هر راوتر ما شما در لینک استریت راوتینگ پروتکل ها تصویر کلی از نتورک را می داشته باشه. در OSPF ما شما چیزی داریم به نام لینک استریت ادورتایزمنت یا LSA. وقتی مثلا راوتر R6 و R1 میخوای معلومات روان بکنن، معلومات هر لینک روان میکنه که به نام LSA یاد میکنن. وقتی R1 این معلومات را به دست آورد یک دیتابیس میسازه به نام LSDB در حقیقت همین دیتابیس است، دیتابیسی که معلومات تمام نتورک در داخلش ثبت میباشه یا لینک استریت دیتابیس هست. پس در لینک استریت راوتینگ پروتکل ها یک راوتر ما شما توپولوژی یا تمام نتورک چقدر راوت هایی که وجود داره، چقدر نتورک هایی که هست کلش پیش می باشه و خودش بهترین داره محاسبه میکنه. در نتیجه یک مشکل در لینک استریت راوتینگ پروتکل ها ایجاد میشه که عبارت از مصرف سی پی و رم و اینا در داخل یک راوتر می باشه. راوتر ما شما به خاطر بهترین راه ها را خودش دریافت بکنه، ضرورت داره خودش الگوریتم دایکسترا شورتست پات فرست رن بکنه و در نتیجه او مصرف سی پی و رمش بالاتر می باشه. اما خوبی هایی که در لینک استریت راوتینگ پروتکل ها هست که لینک استریت راوتینگ پروتکل های ما شما بجای از اینکه فول آپدیت و پیریودیک آپدیت روان بکنن، اینا پارشل آپدیت و تریگرد آپدیت می داشته باشه. به این دو اصطلاح هم خوب دقت بکنین. تریگرد آپدیت چی معنی میده؟ تریگرد به معنای از این هست که هر وقتی که در نتورک ما شما کدام تغییر بیاید، در وقت آپدیت روان میشه. برعکس دیستنس وکتور. در دیستنس وکتور هر 30 ثانیه بعد یا هر چند ثانیه بعد آپدیت روان میکرد و تمام آپدیت ها رو روان میکرد. اما مثلا فرض بکنین R4 ما شما دیگه همراه دو نتورک واصل باشه 10 0 و 11 11 11 0/24. R4 یک بار که معلومات را به R3 روان کرد دیگه بار دیگه روان نمیکنه تا زمانی که دیگه کدام تغییر نبیه. هر وقتی که مثلا فرض بکنین نتورک 10.10.10.0/24 داون شوه همون وقتی معلومات روان میکنه. تریگر به معنی از اینکه هر وقتی که در نتورک ما شما تغییرات آمد همون وقت لینک استریت راوتینگ پروتکل ها آپدیت روان میکنه و بازم پارشل آپدیت میباشه. پارشل به معنی از این هست که تنها معلومات را روان میکنه که در تغییرات آمده باشه، نه اینکه تمام راوتینگ تیبل خود را با راوتر بعدی روان بکنه. پس خوبی لینک استریت راوتینگ پروتکل ها تریگرد آپدیت و پارشل آپدیت هست که اینا می داشته باشه و همچنان لینک استریت راوتینگ پروتکل ها آپدیت های خود مالتی کاست میکنن. اینا میتونن که VLSM را هم سپورت داشته باشن. مشهورترین پروتکل هایی که ما شما در لینک استریت می داشته باشیم ISIS هست، Intermediate System to Intermediate System، و OSPF هست یا Open Shortest Path First که در آوتلاین سیسکو CCNA 200 گفته شده که شما OSPF را در سینگل ایریا کانفیگریشن و کانسپتش شما بفهمید که ان شاء الله شما در درس‌های بعدی OSPF را با جزئیات مورد بحث قرار میدیم.
خب نوع دیگه داینامیک راوتینگ پروتکل های را که ما شما می داشته باشیم به نام ادوانس دیستنس وکتور پروتکل ها یاد میکنن. ادوانس دیستنس وکتور پروتکل ها را خیلی اوقات به نام هایبرید پروتکلز هم یاد میکنن. این پروتکل های ما شما خصوصیات خوبی را از دیستنس وکتور و لینک استیت گرفته، به خاطر اینا را به نام هایبرید یا تزویجی هم یاد میکنن. در ادوانس دیستنس وکتور پروتکل ها ما شما وقتی که میخوایم بهترین را دریافت بکنیم معیارهای متفاوت را در نظر میگیریم، مثل لود، مثل بندویت، مثل ریلایبیلیتی و مثل MTU و دیلی. یعنی معیارهای متفاوتی است که یک ادوانس دیستنس وکتور پروتکل او را در نظر میگیره تا بهترین را دریافت بکنه. پس اینا حتی از لینک استیت راوتینگ پروتکل ها کرده هم بهترتر کار میکنن. و همچنان اینا فاست کانورجنس می داشته باشه. فاست کانورجنس به این معنی هست که یک راوتر ما شما اگر یک لینک داون شه اتومات میتونه که از لینک دیگه استفاده بکنه. به او خاطر اینا دو تا لینک را ایجاد میکنن که در حقیقت یک لینک پرایمری هست، اگر او داون شه اتومات از راه دیگه استفاده میکنه. یعنی وقتی که میخوای کوتاه‌ترین راه یا بهترین راه را دریافت بکنه، برای بهترین راه یک بکاپ راوت هم اینا محاسبه میکنه. یک از این پروتکل های یا GRP است که توسط شرکت سیسکو ساخته شده و او هم به این شکل کار میکنه. در دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل ها ما شما گفتیم که ما پریودیک آپدیت داشتیم، یعنی هر چند ثانیه بعد یک راوتر معلومات را به راوتر دیگر روان میکرد و فول آپدیت بود، تمام معلومات را روان میکرد. در لینک استیت ما شما گفتیم هر وقتی که فقط ضرورت می بود، یعنی اگر یک لینک داون میشد معلومات روان میشد. پس در ادوانس دیستنس وکتور هم ما شما تریگر آپدیت را داریم. تریگر آپدیت به این معنی هست که هر وقتی که در نتورک ما شما کدام تغییرات بیاید و تغییرات ارسال میشه و همچنان این آپدیت ما شما به شکل پارشل هست، فقط همون قسمت را روان میکنه، همون قسمتی که تغییرات ایجاد شده باشه. ادوانس دیستنس وکتور گفتیم بعضی از خصوصیات خود از لینک استیت گرفته و بعضی خصوصیات خود هم از دیستنس وکتور پروتکل ها گرفته. خب در این قسمت اینا عین مثل لینک استیت پروتکل ها میتونن که نیبرشپ برقرار بکنن. در لینک استیت به خاطر از اینکه یک راوتر از راوتر دیگه آگاهی داشته باشه، به خاطر اینکه بفهمه که این راوتر داون هست یا نیست، اونا همیشه به یکی دیگه هلو مسیج ها را روان میکنن. برعکس دیستنس وکتور ها که دوجه ما شما هر چند ثانیه بعد به جای اینکه هلو مسیج روان میکرد آپدیت روان میکرد. پس در یک قسمت در ادوانس دیستنس وکتور هم ما شما هلو مسیج را می‌داشته باشیم. ادوانس دیستنس وکتور پروتکل های ما شما که یک نوعش به نام GRP یاد میشه، ما شما از این میتونیم استفاده بکنیم. اینا هم VLSM را سپورت می داشته باشه، آپدیت های خود را مالتی کاست میکنن و که فاست کانورجنس می داشته باشه. پس خصوصیات ترکیبی را هم از دیستنس وکتور گرفته و هم از لینک استیت. و هر وقتی که اگر ادوانس دیستنس وکتور بیس پات را میخوای دریافت بکنه، برای بیس پات بکاپ پات را هم در نظر میگیره که ما شما ان شاء الله در درس‌های بعدی با این مفاهیم خوبتر آشنایی حاصل میکنیم. خب امید است این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. تا ویدیوهای بعد، الله حافظ.